سلام و وقت بخیر به دنبال کنندگان چینل یوتیوب موتربرای. عزیزان، یک اراده تویوتا لندکروزر زرهی مدل 2011 با شیپ 2020 آماده فروش می باشد. ماشین موتر 8 سیلندر دیزل بند کمپانی بدون تفت بخار، رنگ بیرونی سفید، داخل موتر زرد چرمی، به عبارت دیگر لیدر سیت. شیپ بیرون و داخل موتر 2020 بوده. پلیت موتر -5. اسناد پاک و قانونی. انتقال مالکیت همچنان می شود. بخاری و ایرکندیشن فعال. ABS فعال. موتر زرهی پر قدرت با مصرف مناسب و ظاهر لوکس. انتخاب مناسب برای کسانی که دنبال امنیت، زیبایی و توان بالا هستند. قیمت موتر $35,000 امریکایی بوده. تخفیف مناسب برای خریدار واقعی در نظر گرفته می شود. عزیزان دل، چینل یوتیوب موتربرای را لایک و سابسکرایب نموده نظریاتتان را با ما شریک نمایید.